بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام ای ماه قرآن، سلام ای ماهی که زود میگذری و ما را تنها میگذاری. سلام ای ماهی که در همه ساعات و لحظات تو برکت هست، خیر هست برای بندگان، ولی ما بندگان متاسفانه غافلیم از استفاده کردن این خیر و این برکت که نباید چنین باشد. رمضان که بیاید باید تمام کارها متوجه روزه باشد، متوجه عبادت باشد. لذا حتی علما، اونهایی که جلسه درس داشتن، رمضان که می اومد همه چیز را تعطیل می کردن. آقا بذارید من متفرغ باشم برای تلاوت قرآن. ماه قرآنه آقا، ماه قرآنه. یک ختم و دو ختم و سه ختم و روزی 3 جزو و 4 جزو و 10 جزو بخوان و برای آخرتت به جلو بنداز. البته معناش این نیست که وقتی که رمضان تمام شد ما دیگه با قرآن قهر کنیم. نه، بنده توصیه میکنم اولا برای خودم، ثانیاً برای شما، که ما هر روز در 360 و چند روز سال برای خود یک ورد قرآنی داشته باشیم. خیلی مهمه، ولو این که یک صفحه باشد. یک صفحه، روزی یک صفحه آقا. حالا هر کس بیشتر بهتر. بعد از نمازهای فرض یه درنگ کوتاهی بکنید، یک صفحه بخوانید، تمام شد. خیلی آهسته، بدون تکلف، بدون زحمت، بدون مشقت. نماز بعدی همینطور، بعد از اوراد نماز، بعد از سنت بشینید یک صفحه قرآن بخونید. یک صفحه. نه اینکه فقط در رمضان، بذار ادامه داشته باشه. این رو اول برای خودم این نصیحت، بعد هم برای شما. یادآوری است، شما میدونید ولی یادآوری است. تجربه کنید، لذت خوبی میبرید. یهو میبینید که طولی نکشید شما قرآن رو ختم کردید، رسیدید به وسط قرآن. با همین سادگی که بعد از هر نمازی یک صفحه، یعنی 24 ساعت که گذشت شما 5 صفحه خوندید. 5 نماز فرض بوده، 5 صفحه خوندید. چقدر با برکته؟ یعنی 2 برگ و نصف، 5 صفحه. روزانه این کار رو بکنید. این کمترین وقتیه که شما برای تلاوت قرآن میگذارید. حالا اونایی که بیشتر وقت میذارن فبیها، بهتر. در جلسه گذشته پیرامون دعا حرف زدیم و رابطه آیه دعا در سوره بقره به آیات روزه عرض کردیم که آیات این که دعا در رمضان و وقت روزه یک طعم و مزه و نتیجه بهتری میدهد. برای همین در پایان آیات روزه، یا بهتر بگیم که در وسط آیات روزه، برای اینکه بعد از این ما باز با روزه کار داریم، با شبهای رمضان کار داریم. یعنی آیه 183 که میفرماید یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، تا آیه 186 که و اذا سألک عبادی عنی فانی قریب. این وسط این دو بعدش هم میاد میفرماید احل لکم لیلة الصیام، شب روزه بر شما حلال شد. چی حلال شد؟ الرفث الی نسائکم، آمیزش با همسرانتون. حالا بذار قبل از این که ما این موضوع را بگیم و احکامش، هنوز در رابطه با دعا حرف داریم. در جلسه گذشته عرض کردم که جالب اینجاست که این صیغه و لفظ دعا که در اینجا خدا به کار برده، این معنی را نمیدهد بده و بستانی که بین انسان و خدا به یک نحوه واسطه‌ای باشد، به یک نحوه رشوه‌ای باشد، به یک نحوه دورزنی باشد، از طریق کسی انسان به خدا برسد. هرگز نیست.
واسطه و طریق و پله و نردبانی که می شود با آن به خدا رسید عبادت است، تقواست. عبادت در ادای نماز است، عبادت در روزه است، عبادت در زکات و در جهاد و در حج و در راستگویی و در صدقه و در انفاق و در کمک به بینوایان و در ذکر و ورد و درود بر رسول الله صلی الله علیه وسلم. این پله و نردبان رسیدن به الله است، نه صاحب این قبر که معروف است به امامزاده و صاحب اون قبر که معروف است به انسان صالحی و خوبی است. بدبختی کسانی که از توحید و یکتاپرستی دور هستند تلاششون اینه که مرتب با مرده به یک نحوه در تماس باشند و مرده را مقدستر از الله بشمارند یا این را جلوی خود قرار بدهند برای رسیدن به الله. جای تأسف. ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. اگر از مرده چیزی بخواهید حرف شما، خواسته های شما را نمیشنوند. به فرض محال که بشنوند ولو سمعوا ما استجابوا لكم، نمیتونن برای شما کاری کنند. پس ای انسان عاقل، چرا از کسی چیزی میخواهی که نمیتواند انجام بدهد، نمیشنود، نمیگوید، درک ندارد؟ در اینجا داستان پیامبر ابراهیم در سوره انبیا خدمت شما بارها عرض کردم. وقتی که بت‌ها را شکند داستان میاد تالله لاکیدن اصنامکم، من کمین میگیرم، یکی یکی را خورد کرد. فجعلهم جذاذا الا کبیرا لهم لعلهم الیه یرجعون. همه را خورد کرد، بت بزرگ را خورد نکرد. اون تبری که داشت به گردن بت بزرگ آویزان کرد. تا عقل را انسان بیاید و مخاطب قرار بدهد، ای کسی که عقل داری، دین که نداری، باور الله هم که نداری، یکتاپرست هم نیستی، سرت هم نمیشه، قبول هم نمی کنی، حالا بیا ما با عقل با تو میریم جلو، با عقل میریم جلو. تمام شد. هرچی من میگم بیایید الله را بپرستید، شریک ندارد، در عبادت خود کسی را شریک الله قرار ندهید. میگه انا وجدنا آباءنا علی امة و انا علی آثارهم مقتدون. ما پدر و مادر، پدر و اجداد خود را این روش را دیدیم که بر این روش بودند، ما هم به تبع از ایشان اقتدا میکنیم. حالتون نیست. حالا بیاید عقل یک کمی احترام کنید به عقل، التماس تفکر، التماس تعقل. فردا اومدن دیدن بت‌ها همش به هم ریخته خورده. این خدایان ما میخواد یه چیزی رو برساند. میگه که شما ای کسی که این بت را میپرستی بدان که این قدرت دفاع از خودش نداره. حالا چگونه از شما داره دفاع میکنه؟ کسی که قدرت دفاع کردن از خودش نداره، نمیتونه از خودش دفاع کنه، زدن کلش و دست و پاشو شکندن، دفاع از خودش نکرده. حالا شما توقع دارید از شما دفاع کنه، شما را شفا بده، حاجت شما را برآورده کنه، به شما پول بده، دفع مضرت از شما کنه. عقل کجا عقلتون؟ لذا محاوره و دیالوگ و داستان بین پیامبر ابراهیم و اون بت پرستان این بود که چه کسی این کار را به سر این بت ها آورده. میخواد که حالا وارد یک احترامی به عقل و منطق و اون چیزی که ما بهش باور داریم و قبول میکنیم. شما که حرف حساب سرتون نمیشه، باید بیایید ما با عقل با شما صحبت کنیم. چه کسی این بت ها را خورد کردن؟ من فعل هذا بآلهتنا. چه کسی این کار رو در سر خدایان ما در آورده؟ خیلی انسان ظالم و گمراهیه این کار رو کرده. قالوا سمعنا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم. یه جوونی هست همیشه بد این بت‌ها رو میگه،
اسمش ابراهیمه. گفت بیاریدش. قالوا فأتوا به. جلو مردم بیاریدش تا جلو مردم همه ببینن، اعیون الناس نگاش کنه. به محضی که اومد جلو مردم همه، داستان خود ابراهیم درست کرده بود. خود ابراهیم میخواست این اتفاق بیفته که اینها یکم به عقل بیان. ازش پرسیدن که انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم؟ تو این بلا را بر سر بت‌های ما در آوردی ابراهیم؟ نگفت بله، نگفت نه. ببینید همش عقل را میخواد، عقل را. این کار میتونست جواب بده انت فعلت هذا بآلهتنا یا ابراهیم، میتونست بگه بلا یا نه، لا انا لم افعل یا بلا انا فعلت. لكن چه فرمودند؟ فاسألوا کبیرهم ان كانوا ینطقون. شما که اعتقاد دارید به این بت‌ها که همه چیز میدونند، خیلی توانایی دارن، از بت بزرگ بپرسید بهتون میگه چه کسی این بلا را بر سرشون آورده. یه کمی به خود آمدن، فکر کردن که بعد گفتن که تو که میدونی اینها نمیشنوند. و رجعوا الی انفسهم. به خود آمدن یه کمی، تو میدونی که اینها نمیشنوند، نمیگویند، نه. حالا اف لکم، خاک بر سرتون. شما چگونه یک شیئی، یک موجودی را میپرستید، ازش طلب میکنید، ازش دفع مضرت میخواهید که نمیشنود، نمیتواند، نمیگوید، نه حس دارد، نه هیچ. اینجا منطق و عقل بر جهل و نادانی غلبه پیدا کرد و پیروز شد. ولی جاهل و نادان زمانی که علم ندارد جواب بدهد، زمانی که چیزی در چنته ندارد، متوسل به چی می شود؟ به زور و به قدرت. جوابی نیست دیگه، جوابی نیست. اف لکم ولی ما تعبدون من دون الله، جوابی نیست. با هم جمع شدن گفتن که ببین اینطوری نون ما آجر میشه. قالوا حرقوه وانصروا آلهتکم. گفت بسوزانیش، ابراهیم را بسوزانید و خدایان را یاری دهید. عجب خدایی است که احتیاج به یاری من داره و خودش نمیتونه از خودش دفاع کنه، چون که منطق نیست، عقل هم نیست، دین هم از اولش نبوده، متوسل به زور شد. بعد خدا فرمود قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراهیم. به آتش گفتیم آرام باش، گوارا باش، سرد باش، نسوزان ابراهیم را. این مسئله الهی است. ولی میخوام اینجا بگم که بعضی وقتها عقل میتونه همه چیز را درست کنه، بعضی وقتها میتونه عقل انسان را به سر فکر بیاورد، تلنگری باشد. حالا اینجا میفرماید و اذا سألک عبادی عنی فانی قریب. خیلی جالبه تو ما قرآن بخوانیم و بعد بدانیم که چرا خدا نفرموده فقل انی قریب، تا واسطه‌ای نباشد بین خدا و بنده، مستقیم من نزدیکم. فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. قبل از آن که من نزدیکم چه کار میکنم؟ وقتی که من نزدیکم چه کار میکنم؟ اجیب دعوت الداعی اذا دعان. دعای دعا کننده را اجابت میکنم وقتی که مرا دعا میکند. یعنی وقتی میگوید اللهم یا الله یا رب العالمین یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارضین. حالا طلب میکنه اجیب دعوت الداعی اذا دعان. ولی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. دعوت مرا اجابت کنند، دستور مرا انجام بدهند، ایمان به وحدانیت من بیاورند اگر میخواهند رستگار شوند.
شاید که راه رشادت پیدا کنند با ایمان به من و قطعا هم پیدا خواهند کرد با ایمان به وحدانیت الله. پس این آیه رابطه خیلی نزدیکی دارد با عبادت روزه. پس از اینجا هم میفهمیم که دعا هم عبادته، مثل که روزه عبادته، مثل که نماز عبادته. پس دعا کردن عبادت است و کسی که دعا نمی کند تکبر دارد. اونجا میفرماید ان الذين يستكبرون عن عبادتی، اونهایی که تکبر میورزند و دعا که عبادت باشند انجام نمیدهند، یعنی از من الله چیزی نمیخواهند زیرا متکبرند. سیدخلون جهنم داخرین، وارد جهنم میشوند اینا که تکبر میورزند و خدا رو نمیخواهند. پس اگر بخواهی که وارد جهنم نشوی و تکبر نداشته باشی و متواضع باشی، از الله بخواه، ولی از الله وحده لا شریک له بخواه، مستقیم بدون واسطه. ببینید کسی که مرض شرک در دل دارند همش حول و حوش دیگران و قبر و امامزاده و واسطه میگردد. خداوند اینها را معرفی کرده. زمانی که شما دارید میگید الله وحده لا شریک له، یک کمی چندشش میگیره، بدش میاد. و اگر با خدا خدایان دیگری را ذکر کنی و اگر با خدا امامزاده ای ذکر کنی، قبری را واسطه ای ذکر کنی، خوشحال میشه. اذا ذکر الله وحده اشمئزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرة. مشمئز میشه. تو میگی وحده و اذا ذکر الذین من دونه، وقتی که غیر الله را شما ذکر میکنید، اذا هم یستبشرون، خوشحال، خنده میکنه، به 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 به، بله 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 بله، این امامه، این امامزاده هست، این انسان صالحی است، این به درد میخوره، این خوبه، این فلان هست تا آخر. چرا؟ برای اینکه شما غیر از الله را معرفی کرده اید. لذا مشرکین و کسانی که قبر پرستند، امامزاده پرستند، تمام تلاششون اینه که غیر الله را معرفی کنند و غیر الله را نهادینه کنند و عظمت و ابهت غیر الله از ذات اقدس الله سبحانه و تعالی براشون بیشتره. همیشه حول و حوش مرده و امامزاده و قبر میچرخند. مواظب باش در عبادت خود، در دعای خود کسی را واسطه قرار نده. از اینکه این برنامه را برای دیدن انتخاب کردید تشکر میکنم. خدا را میخواهم که طاعت و عبادت ما را مورد قبول خود قرار دهد و به ما و شما توفیق توحید و یکتاپرستی را عطا فرماید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.